شرکت دلتوید ترکیه استیل بروش فرستاده برای تست پیش ما و ادعا کرده که اندازه عقاب کار میکنه و قیمتش 50% ارزون تره. بریم واسه تستش. آقا 4 تا برش میلگرد 2 باش بریدیم آهنی. حالا بریم استیل 2.5 316 باش بریم ببینیم چندی. آقا بریم واسه تست عقاب. آقا بریم با وینگز استیل هم ببریم ببینیم چیکار میکنه. آقا بدون تعصب بخوام بهتون بگم، نگاه کنید 4 تا برش آهن و استیلی که باهاش دادم اندازه همدیگه خورده شدن و اینکه دلتوید با 50% قیمت ارزونتر برش بهتری هم داد، تازه سرعتش هم بهتر بود. حالا خودتون قضاوت کنید.